ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. محفل ادبی به استقبال جشن هزاره شاهنامه بی‌زوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل لایق شیرعلی. شنوندگان عزیز یاد دارند که ما در گفتار پیشین خواندن داستان گشتاسپ را آغاز کردیم. در آغاز این داستان فردوسی دقیقه را به خواب می‌بیند که در دست جام می داشته به فردوسی آواز می‌دهد که جز به آیین کاووسی کی می نخورد. همچنین به فردوسی تاکید می‌کند که از گشتاسپ و ارجاسپ بیت 1000 گفته است و از این بار من پیش گفتم سخن، اگر باز یابی بخیلی مکن میگوید. بنابراین فردوسی با اون بزرگواری که تنها خاصی اوست، ابیات انشا کرده دقیقه توسی را در ضمن اثر خود تا رفتن گشتاسپ به سیستان می آورد. حالا در آغاز داستان گشتاسپ که نقش قلم دقیقی است، لهراسپ به بلخ می رود و گشتاسپ بر تخت می نشیند. بعد چندی در ایوان گشتاسپ درختی تناور و بسیار شاخ، برگش پند و بارش خرد قد بر می افرازد. زرجست خجسته پی به شاه می گوید که او پیغمبر است و شاه را سوی خدا راهبری خواهد کرد اگر شاه دین او را بپذیرد. شاه گشتاسپ با برادر، پدر و سران بزرگ آیین زردشت را پذیرفت و در بر سرو بلندی که زردشت برآورده بود کاخی پرشکوهی ساخت. پس زردشت فرمود که گشتاسپ دیگر به ترک و چین باج ندهد. چون ارجاسپ این خبر را شنید به گشتاسپ نامه نوشت که اگر از رایش گردد و از آن پیر مردم فریب یعنی زردشت و آیین او روی تابد و دین و آیین شاهان پیشین را باز پذیرد، از ترکان به او آسیبی نخواهد رسید، وگرنه بسوزم نگاریده کاخی تو را، زبون برکنم بیخوش شاخی تو را. زمین تان سراسر بسوزم همی، تنان به ناوک بدوزم همی. آنگاه زریر و اسفندیار به ارجاسپ نامه زشتی نوشتند بدین مضمون: اگر نیستی اندر استاوز زند، فرستاده را زینهار از گزند. از این خواب بیدارتان کردمی، همه از زنده بردارتان کردمی. بیانداخت نامه بگفتا گرید، همین را سوی ترک جادو برید. بگویید
هوشت فراز آمده است، به خون و به خاکت نیاز آمده است. و نامه را با چنین آهنگی تند و پرستیزه زریر و اسفندیار با جاماسب به ارجاسب بردند. و اینک دوام داستان را بشنوید. گویندگان گلنسا زمانی، نظام قاسم، ساربان، بیرنگ کوهدامنی و کمینه. بازگشتن فرستادگان ارجاسپ با پاسخ گشتاسپ. سخن چون به سر برد شاه زمین، سپهبدش را خواند و کرد آفرین. سپردش بدو گفت بردارشان، از ایران و این مرز بگذارشان. فرستادگان سپهدار چین ز پیش جهاندار شاه زمین برفتند، هر دو شده خاکسار، جهاندارشان رانده و کرده خوار. از ایران فرخ به خلخ شدند، ولیکن به خلخ نفرخ شدند. چو از دور دیدند ایوان شاه، زده بر درش بر درفش سیاه. فرود آمدند از چمند ستور، شکسته دل و چشمها گشته کور. پیاده برفتند تا پیش اوی، سیهشان روان و شده زرد روی. بدادنش آن نامه شهریار، به پاسخ نوشته زریر سوار. بفرمود خواندن دبیرانش را، ز توران جوانان و پیرانش را. دبیرانش را گفت نامه نخست، سراسر بخوانید بر من درست. دبیرش مران نامه را برگشاد، بخواندش بر آن شاه پیغون نژاد. نوشته در آن نامه را شهریار، سراهنگ مردان نبرد سوار. رسید آن نوشته فرومایه وار، که بنوشته بودی بر شهریار. شنیدم و دیدم سخنها کجا، نبودی تو مر گفتنش را سزا. نه بنوشتنی بود نه بنمودنی، نه برخواندنی بود نه اشنودنی. چنین گفته بودی تو تا چند گاه، سوی کشور خرم آرم سپاه. نه تا چند ماه و نه تا چند روز، که پیش از تو اندیشه شد کینه توز. تو بر خویشتن بر میفزای رنج، که ما خود گشاییم درهای گنج. نه 2 ماه می باید و نی 4، که ما خود بیاریم شیران کار. بیاریم گردان هزاران هزار، همه کار دیده همه نامدار. همه ایرجی زاده و پهلوی، نه افراسیابی و نه پیغوی. همه شاه چهر و همه ماه روی، همه سرو بالا همه مشک موی. همه از در پادشاهی و گاه، همه از در گنج و تاج و سپاه. همه نیزه بر دست و باره بزین، نبشته همه نام من برنگین. همه دین پذیر و همه هوشیار، همه از در یاره و گوشوار. چو دانند کم کوس بر پیل بست، همه اسب ایشان کند کوه پست. جهانشان نفرسوده از رنج و آز،
همه شیرگیر و همه رزمساز. چو جوشن بپوشند روز نبرد، ز چرخ برین بگذرانند گرد. به زین اندرون گشته چون کوه سخت، سر کوه از ایشان شده لخت لخت. از ایشان دو گرد گزیده سوار، زریر سپهدار و اسفندیار. چو ایشان بپوشند از آهن قبای، به خورشید و ماه اندر آرند پای. چو برگردن آرند کوبند گرز، همی تابد از گرزشان فر و برز. چو ایشان بستند پیش سپاه، تو را کرد باید به ایشان نگاه. به خورشید مانند با تاج و تخت، همی تابد از چهرشان فر و بخت. چنینم گوانند و اسپهبدان، ستوده پسندیده و موبدان. تو جیحون مینبار هرگز به مشک، که ما را چه جیحون چه سیحون چه خشک. به روز نبرد ار بخواهد خدای، به رزم اندر آرم سرت زیر پای. چو سالار از این گونه نامه بخواند، فرود آمد از تخت و خیره بماند. سپهبدش را گفت فردا پگاه، بخواه از همه پادشاهی سپاه. نگینان لشکر گزینان چین، برفتند یک سر به توران زمین. همه باز خواندند لشکرش را، سر مرزداران کشورش را. برادر بود او را دو آهرمنان، یکی کهرم و دیگر اندیرمان. بدادندشان کوس و پیل و درفش، بیاراستند سرخ و زرد و بنفش. بدیشان ببخشید 300,000 گوان گزیده نبرده سوار. در گنج بگشاد و روزی بداد، بزد نای رویین بنه برنهاد. سبک خواند کهرم برادرش را، بدو داد یک دست لشکرش را. دگر دست دادش به اندیرمان، خدانگه به استاد اندر میان. یکی ترک بود نام او گرگسار، گذشته بروبر بسی روزگار. سپه را بدو داد اسپهبدی، تو گفتی نداند همی جز بدی. برادرش را آنکه بود بیدرفش، بدادش یکی گرگ پیکر درفش. گوی بود نامش خشاش دلیر، پیاده برفتی بر نره شیر. یکی ترک بود نام او هوش دیو، به ساقه فرستاد توران خدیو. نگهدار گفتا تو پشت سپاه، گر از ما کسی باز گردد ز راه. همانجا که بینیش بر جای کش، نگر تا بداری بدین کار هوش. دگر بود ترکی و نامش تبه، بدو گفت میدار قلب سپه. بدین سان همی رفت با تیز خشم، پر از خون بدش دل پر از آب چشم. همی کرد غارت همی سوخت کاخ، درختان همی کند با بیخ و شاخ. در آورد لشکر به ایران زمین، شه کافران دل پراگنده کین. گرد آوردن گشتاسپ لشکر خود را.
چو آگاهی آمد به گشتاسپ شاه، که سالار ترکان چین با سپاه. بیا راست و جنبید از جای خویش، خشاش دلیرش فرستاد پیش. سپهبدش را گفت فردا پگاه، بیارای پیلان بیاور سپاه. سوی مرزدارانش نامه نوشت، که خاقان رهی راد و مردی بهشت. بیایید یکسر به درگاه من، که بر مرز بگذشت بدخواه من. چون آمد سوی راد مردان رسید، که آمد جهانجوی دشمن پدید. سپاه بیامد به درگاه شاه، که چندان نبود بر زمین بر گیاه. ز بهر جهاندار شاه کیان، ببستند گردان گیتی میان. به درگاه خسرو نهادند روی، همه مرزداران به فرمان اوی. نیامد بر این بر بس روزگار، که آمد به درگه هزاران هزار. به لشکرگه آمد سپه را بدید، هر آن کس که شایسته بود برگزید. از آن شادمان گشت فرخنده شاه، دلش گشت خیره ز چندان سپاه. دیگر روز گشتاسپ با موبدان، ردان و بزرگان و اسپهبدان. کشادان در گنج پر کرده جمع، بداد و سپه را 2 ساله درم. چو روزی ببخشید و جوشن بداد، بزد نای و کوس و بنه برنهاد. بفرمود بردن به پیش سپاه، درفش همایون فرخنده شاه. سوی رزم ارجاسپ لشکر کشید، سپاهی که هرگز چنان کس ندید. ز تاریکی گرد و اسپ و سپاه، کسی روزی روشن ندید و نه ماه. ز بس بانگ اسپان و بانگ خروش، همه ناله کوس نشنید گوش. درفشان بسیار افراشته، سر نیزه ها زبر بگذاشته. چو رسته درخت از بر کوهسار، چو بیشه نیستان به وقت بهار. از این سان به فرمان گشتاسپ شاه، ز کشور به کشور همه شد سپاه. گفتن جاماسپ انجام رزم با گشتاسپ. چو از بلخ نامی به جیحون رسید، سپهدار لشکر فرود آورید. بشد شهریار از میان سپاه، فرود آمد از اسپ و بر شد بگاه. بخواند آن زمان شاه جاماسپ را، کجا رهنمون بود گشتاسپ را. ستاره شناس گرانمایه بود، ابا او بدانش کی را پایه بود. بپرسید از او شاه و گفتا، خدای تو را دین بهداد و پاکیزه رای. چو تو نیست اندر جهان هیچ کس،
جهاندار دانش تو را داد و بس، بباید کردن ز اختر شمار. بگویی همه مرمرا روی کار، که چون باشد انجام و فرجام جنگ، کی را بیش خواهد بود اینجا درنگ. نیامد خوش فرجاماس را، بروی دژم گفت گشتاسپ را، که ای کاش که ایزدی دادگر، ندادی مرا این خرد وین هنر. مرا گر نبودی خرد شهریار، نکردی ز من بودنی خواستار. بگویم من این ور نگویم به شاه، کند مرا شاه شاهان تباه. جهاندار گفتا به نام خدای، بدین نام دیناوری پاک رای. به جان زریر آن نبرده سوار، به جان گرانمایه اسفندیار. که هرگز بروی تو من بد کنم، نفرمایمت بد نه من خود کنم. تو هرچ اندرین کار دانی بگوی، که تو چاره دانی و من چاره جوی. خردمند گفت ای گرانمایه شاه، همیشه به تو تازه بادا کلاه. بدان ای نبرده کی نام جوی، چور از ما ورد روی گردان بروی. بدانگه کجا بانگ و ویله کنند، تو گویی همه کوه را برکنند. به پیش اندر آیند مردان مرد، هوا خیره گردد ز گردی نبرد. جهان بینی آنگاه گشته کبود، زمین پر ز آتش هوا پر ز دود. وزان زخم آن گورزهای گران، چونان پتک و پولاد آهنگران. به مغز اندر رفته ترنگا ترینگ، هوا پر کند ناله بورخینگ. شکسته شود چرخ و گردون ها، درفشان بیالاید از خون ها. بسی بی پدر گشته بینی پسر، بسی بی پسر گشته بینی پدر. نخستین کی نامدار اردشیر، پسر شهریار آن نبرده دلیر. به پیش افکند تازیان اسب خویش، به خاک افکند هر که آیدش پیش. پیاده کند ترک چندان سوار، کز اختر نباشد مران را شمار. ولیکن سرانجام کشته شود، نکو نامش اندر نبشته شود. پس آزاده شده است فرزند شاه، به کینش کند تیز اسب سیاه. دژم گردد و تیغ را برکشد، بتازد بسی اسب و مردم کشد. سرانجام بختش کند خاکسار، برهنه شود آن سری تاجدار. بیاید پس آنگاه فرزند من، ببسته میان بر میان بند من. ابر کی نشیده است فرزند شاه،
چو رستم بیاید میانی سپاه. بس نامداران و گردان چین، که آن شیر گرد افکند بر زمین. بس رنج بیند بر از اندرون، شه خسروان را بگویم که چون درفشی فروزنده کاویان، بیفکنده باشند ایرانیان. گرامی که بیند ز اسپ اندرون، درفشی همایون پر از خاک و خون. درآید از آن پشت اسپش بزیر، بگیرد درفش و برآرد دلیر. سرانجام ترکان به تیرش زنند، تنی پیلوارش به خاک افکنند. بیاید پس آن نره شیری دلیر، نبرده سواران که نامش زریر. بگیرد ز گردان لشکر هزار، ببندد فرستد بری شهریار. به هر جا که بنهد همان شاه روی، همه راند از خون بدخواه جوی. نیستد کسان پهلوی شاه را، ستوه آورد شاه خرگاه را. پس افکنده بیند بزرگ گردشیر، سیه گشت رخسار و تن چون زریر. بگرید برو زار و گردد نژند، برانگیزد آن تازی اسپی سمند. به خاقان نهد روی با خشم تیز، تو گویی ندیده است هرگز گریز. چو اندر میان بیند در جاسپ را، ستایش کند شاه گشتاسپ را. صف دشمنان سر به سر بردرد، ز گیتی سوی هیچ کس ننگرد. همه خواند و زند زردوشت را، به یزدان سپرده کیی پوشت را. سرانجام گردد برو تیره بخت، بریده شود آن گزیده درخت. بیاید یکی نام او بیدرفش، سوی نیزه دارد درفشی بنفش. نیارد شدن پیش گردی گزین، نشیند براهی وی اندر کمین. ببندد برو راه چون پیل مست، یکی تیغ زهراب داده به دست. چو شاه جهان باز گردد ز رزم، تو گویی که بیرون خیر آمد ز بزم. بیندازد آن ترک تیر بروی، نیارد شدن آشکارا بروی. ابر دست آن بیدرفشی پلید، شود شاه آزادگان ناپدید. به ترکان برد با رو و زین اوی، کی خواهد بجست آن زمان کین اوی. پس این لشکری نامداری بزرگ، به دشمن درفتند چون شیر و گرگ. همه برزنند این بران آن برین، ز خون یلان سرخ گردد زمین. بیاید پس آن فرخ اسفندیار، سپاه از پسی پشت و یزدان شیار. ابر بیدرفش افکند رستخیز، از او جامه پر خون و جان پر ستیز. مرو را یکی تیغ هندی زند،
زین نیمه تنج زیر افکند. بگیرد پسان آهنین گرز را، بیتاباند آن فره و برز را. به یک حمله از جایشان بگسلد، چو بگسستشان بر زمین کی هلد. به نوک سری نیزشان برچیند، تبهشان کند پاک و بپراگند. گریزد سرانجام سالار چین، از اسفندیار آن کی بافرین. به توران نهد روی بگریخته، شکسته دل و دیده ها ریخته. بیابان گذارد به اندک سپاه، شود شاه پیروز و دشمن تباه. بدان ای گزیده سری خسروان، که من هرچی گفتم نباشد جزان. نبینی ز من یک سخن بیش و کم، تو زین پس مکن روی بر من دژم. چو شاه جهاندار بشنید راز، بر آن گوشه تخت خسپید باز. ز دستش بیفتاد زرینه گرز، تو گفتی برفتش همه فر و برز. بر روی اندر افتاد و بیهوش گشت، نگفتش سخن نیز و خاموش گشت. چو باز آمدش هوش شهریار، فرود آمد از تخت و بگریست زار. چی باید مرا گفت شاهی و گاه، که روزم همی گشت خواهد سیاه. همی رفت خواهند ماهان من، دلیر و سواران و شاهان من. چی باید مرا پادشاهی و بخت، توانایی و لشکر و تاج و تخت. که با آن که بر من گرامی ترند، گزینی سپاهند و نامی ترند. همی رفت خواهند از پیش من، ز تن برکنند این دل ریش من. بجاماس گفت ارچنین است کار، به هنگام رفتن سوی کارزار. نخواهم نبرده برادرم را، نسوزم دل پیر مادرم را. نفرمایمش نیز رفتن برزم، سپه را سپارم به فرخ گرزم. کیان زادگان با جوانان من، که هر یک چنان چون تن و جان من. بخوانم همه سر به سر پیش خویش، نپوشم زرهشان نشانم به پیش. چگونه رسد نوک تیری خدن، بر این آسمان بر شده کوه و سن. خردمند گفتا به شاه زمین، که ای نیک خو شاه با آفرین. گر ایشان نباشند پیشی سپاه، نهاده بسر بر ز آهن کلاه. که یارد شدن پیش گردان چین، که باز آورد فره و پاک دین. تو زین خاک برخیز و برشو بگاه، مکن فره پادشاهی تباه. که رازی خدای است زین چاره نیست، خداوند گیتی ستمگاره نیست.
از اندوه خوردن نباشد سود. کجا بودنی بود این کار بود. مکن دلت را بیشتر زین نژند. تو دادی جهان آفرین کن پسند. بدادش بسی پند و بشنید شاه. چو خورشید گون گشت و بر شد بگاه. نشست از بری گاه بنهاد دل. بر عزم جهانجوی شاهی چگیل. از اندیشه دل نیامدش خواب. بر عزم و نبردش گرفته شتاب. لشکر آراستن گشتاسپ و ارجاسپ به جنگ همدیگر. چو جاماسپ گفتش سپیده دمید. فروغ ستاره شد ناپدید. از آنجا خرامید تا رزمگاه فرود آورید آن گزیده سپاه. به گاهی که باد سپیده دمان به کاخ آرد از باغ بوی گلان. فرستاد بر هر سوی دیدبان چنان چون بود آیین آزادگان. بیامد سواری و گفتش به شاه که شاها به نزدیکی آمد سپاه. سپاهی است ای شهریار زمین که هرگز چنان نامد از ترک و چین. به نزدیکی ما فرود آمدند به کوه و در و دشت خیمه زدند. سپهدارشان دیدبان برگزید فرستاد و دیده به دیده رسید. پس آزاد گشتاسپ شاه دلیر سپهبدش را خواند فرخ زریر. درفشی بدو داد و گفتا بتاز. بیارای پیلان و لشکر بساز. سپهبد بشد لشکرش راست کرد. همه رزم سالار چین خواست کرد. بدادش جهاندار 50,000 سوار گزیده به اسفندیار. بدو داد یک دست از آن لشکرش که شیر دلش بود و پیل برش. دگر دست لشکرش را همچنین سپاهی بیاراست گرد و گزین. به پور گرامی سپردان سپاه که فرزند او بود و همتای شاه. کجا شاشیده است خواندیش نام سرافراز و گردنکش و شادکام. چو 50,000 از سوار دلیر سپهبدش را داد فرخ زریر. بدو داد لشکر میان سپاه که شیر ژیان بود و دستور شاه. پس پشت لشکر به نستور داد چراغ سپهدار فرخ نژاد. چو لشکر بیاراست بر شد به کوه غمی گشته از رنج و گشته ستوه. نشسته بر آن خوب تابنده گاه همی کرد از آنجا به لشکر نگاه. پس ارجاسپ شاه سواران چین بیاراست لشکرش را همچنین. جدا کرد از آن خلخی 100,000
جهان آزموده نبرد سوار، فرستادشان بر سوی بیدرفش، که کوس مهی داشت و زرین درفش. بدو داد یک دست از آن لشکرش، که شیر یله نامدی هم برش. دگر دست را داد بر گرگسار، بدادش سوار گزین 100,000. میانگاه لشکرش را همچنین، سپاهی بیاراست خوب و گزین. بدادش بدان جادوی خویش کام، کجا نام خواست از هزارانش نام. خود و 100,000 سوار گزین، نموده همه در جهان دست کین. نگاهش همی داشت پشت سپاه، همی کرد هر سو به لشکر نگاه. پسر داشتش یکی گران مایه مرد، جهان دیده و سرفراز نبرد. سواری گران مایه نامش گهرم، رسیده بسی بر سرش سرد و گرم. مران پور خود را نگهدار کرد، بدان لشکر آرای سالار کرد. شما محفل ادبی را به استقبال جشن هزاره شاهنامه ابوالقاسم فردوسی شنیدید. انجام گفتار ادبی